دوستا و قمای گل سلام. امروز میخوایم اول از یک کوت یک دو واقعه شروع کنیم. موضوعات که است درباره یک موضوع گفتیم که بسیار در نظر از ما اهم است. ما از پیشم بعضی ویدیو خاص سبجکتار گفتم که این موضوع بسیار اهم موضوع است، لیکن واقعا بعض موضوع نه صرف یک موضوع، بعض اوقات بعض چندین موضوعات است که واقعا اهم است در مناسبت موقع اگر آدم تو کنی دمزو زمانی که مثلا یعنی پس امروز نه موضوع که ما میخوایم گفتیم واقعا نسبت همزی زمانی که ما هستی دمزی موقع محلی که ما هستیم یا شما هستین واقعا که یک اهم موضوع است، هم برای کوابه ها که است و هم برای نوجوانه. خب مورم اول کسته زو کوت کسته زو کسته شروع منم. واقعا ما کوت خوش ندارم، لیکن ما مجبورم ایرا کسته بیان کردم از خاطر از که موضوعیت داره نسبت به این موضوعی که ما میخوای کسته گفته. خب کوت چیز است؟ شما جان ران را کسته شاید شما شنیده باشین، یا شما اگر نشنیده شما کسته سرچ میتونن گوگل کن کسته پیدا میشن، بله یوتیوب هستن، بله چیز است. ما زیاد تو نکردم، زیاد گوش نکردم، صرف هم یک کوت ازو که عادت بس ورما مردم هم چند فک استعمال کرده بود ذهنم بود، بس امروز خاطر ما میخوایم قدش شما کسته ور بگم. او کوت چیز است؟ مگه یک انسانی که شما هستن، این برفر مثال ما هستم یا شما که در گوش منین، شما یا هر انسان دیگر شما که بگیرین مگه مو کسته اوریج یعنی میانگین، مو کسته میانگین یا اوریجی 50 تر آدم هستی که اونار کسته مو زیادتر وقت خور قد از اونا صرف منی. بس لازمی نیست که مثلا او 5 نفر دوست شما باشه، رفیقا شما باشه، او ناکسته میتونه استاد شما باشه، یک از 5 نفر کسته استاد شما باشه، میتونه کوورکر شما باشه در از موقع محل که شما کسته کار منین، یا حتی نه استاد شما باشه، نه دوست شما باشه، نه از خانواده شما باشه، بلکه در آنلاین گو کس باشه که مثلا کسته قد شما چیزام. خب ور ما چرا ما متبیره از ایلی از کسته خوش ندارم، چرا که واقعا 5 نفر کسته بسیار کمه. شما خبر هستین بله زندگی از مو کسته بسیار زیاده ما کسته اثر انداز میشه و بعض اوقات یک گبی یگو کس یا یگو چیز یگو کس د ذهن انسان کسته میشنه بالکل از ریزگی تو آدم از نامش زیاد موره، شکلش زیاد موره، تمام چیز زیاد موره، لیکن امو اثر که دبلی استندخته دو اوور تایم کسته قدستو کسته کلان شده مورم تر که تو کلان شده مورم تر که ذهن استو پراخ شده موره، امو کانسپت یا ایدیا امو که مطلب تخم شی منی دماغ مخستو شنده و دمو کسته کٹام شه مثل یک درخت ور یا مثل یک جنگل ور کسته جور میشه، مثل یک باغ ور یک جنگل شاید مناسب چیز نباشه. به هر حال دیگه ما صرف از خاطر ازی کسته در ذکر کردم چرا که ای خو مطلب زمانی گفته شد که زمان کسته انسان ها زیادتر اینتراکشن چقدر انسان ها بود، لیکن یالی مو کسته یک چیزی دیگه داره، یالی یک هوش مصنوعی کسته داره. حال دیگه شما اثر بخشی هوش مصنوعی شما دزی توکن که امروز نه خبری است که ما یک از واقعیت که می‌خواستم قچ بیان کنم که یک مرتی که 76 ساله خبری کسته در منی نیویورک پوست است. اگر دوستایی که اینترست است میخوای خبری کسته توکنه خبری کسته منی نیویورک پوست است، مرتی که 76 ساله کسته از بلی زینه که تام شده و کسته تا پریده. باز خو مرتی کجا رفته 76 ساله از بلی زینه تا پریده وصل بله فون خو یا بله کامپیوتر که قد هوش مصنوعی که گپ مزده خودن شما خبرین هوش مصنوعی کسته خاص طور پر چت جی پی تی کسته شما خبرین که بود مطلب پیش شما آپشن است، شما مرتیکا والا کسته دارین بزو زیادتر کسته خاطو والا آواز داره، بزو زنانه والا آوازم داره، بزو کسته زیادتر کم مور مطلب ټیونینګ ضروري تر جوړ کده کیو مستن کستو قطو کم فلرټینګ والا کسته چه زدره. بس زنالی جنریشن از مو یا جنریشن از مو که در جوانتر است و نه خو سرش خلاص میشه که هیچ چیزا کسته هوش مصنوعی دیگه حقیقت نداره. بس یک انسانی که مطلب عمر 76 است مثلا کم کونه جنریشن و بچارگو ساده دیگه، بس خامخا دیگه اونا کسته در قراری تر فرق زینار کسته نمفهمه. مثلا کسته شما کسته گوټه موش منن بعضی ویدیوهایی که مثلا کسته د زیره هوش مصنوعی کسته جوړ میشه دیگه زیر ازو کسته شما تو که نماجی کو باکولو انگریزایی که مثلا کم عمر شی کلان است اونا کسته چطور ریاکشن نموت ریاکت نبخه دیگه کی اصلی است واقعا اونا کسته متاثر میشه. خو نه اون اصلی چیزار مفهمه اونا یک دم گسته گا مفهمه که بلیزو کسته خندن یا مزاق نه
لكن كم كونن اصل كستنا ونا زياد كست تفريق نمیتن بز مرتب دیگه او با کلم کست تا 6 ساله بیچاره کی همزالا خان قچگی گب زده و خو گفتم ما کست یگو خاطو است دیگه سر کست خوش ما قد از ما کستن زیالا از دل چی گب مزده بز بیچاره گفته قد از ما ملاو شو گفتن ملاو شو اون برای ملاو شدو قد از کست کی مرافته دیگه 6 ساله از بلی زینت تا پر دوا فوت کردن و هر حال دیگه ایره واقعا باز یک واقعی دیگه هم که قد شما میگم امروز ما که یک پادکست گوش میکردم از یک خاتوی برطانوی که پروفسور که بله ترست که زیادتر که ریسرچ منو و کتاب لیکن و پادکست داره و غیره و غیره که بازو که قسم کرد که کو بچهش که 16 سال است او که د دیست زو برای اولنا دفعه که مریضو د دیست زو فون داد مطلب مریضو که خود ویل 16 سال است میچور نفس ده که مثلا که بیتنه ایندیپندنت مطلب خود فیصله زندگی که بگیری بس مریضو که چیکار کرد مریضو فون خرید اسمارت فون که بزرگ که د دیست شده بس مگمنه 3 ماه متوخ کدی کی نه صرف رویه که بسیار تبدیل شده بلکه نظریات زو که کافی تبدیل شده یعنی مثلا که درباره بعضی موضوعی که مثلا من خانه بوده یا فر مثال در سطح معاشره که بوده و یک نظریه داشته که گفتم ایران شده مخ ناریات نده د اسکول خیریات نمیگیره از کجا کسته یاد میگیره این گواز کجا د ذهن زمیشنه این نظریات که از کجا د ذهن زمای باز ناصر خلاص خو ایر مو که اسمارت فون که مو شرده ده یک مور آنلاین که خود مردم خو ولی سوشل میدیا مختلف پادکست های دیگه مختلف مردمای مختلف نظریات مختلف عقاید و اونا که مثلا که است که گپ میزنه خو خامخه دماغای بچار که است چیکار منه دماغای بچار که است تبدیل نه خب منی زی سه چیز تعلق است ما چرا مثلا که است سه واقع ما از خاطر از سه یک کوت و دو آخر که است برش از خاطر از بیان نکردم که مثلا ما که است شما را انترتین کنم چرا که مقصد از ما که است اونی است خب مقصد از ما چیز است مقصد از ما است که شما خود چون تمامی شما که است تمامی هر کس که دیست چی کامپیوتر هر کس که کامپیوتر داره یا هر کس فرمسال که سیل فون داره تمامی شما که است از گوگل هوش مصنوعی در نام جیمینای شما دارین از توییتر که است گا توییتر و دالی اکس است مثلا که است در نام گراک است و چه جی پی تی خور کس که در علاوه از که است شما دیپ سی که چاینیز دارین و غیره و غیره که است شما در پیش شما یک ولوگ است و شما تمامی شما قد ازو که است انتراکت مونین نه یعنی مثلا شما که است خود شما خبرن خود یک جمله که تو لکاینی د زیری که است او که است برای تو قصه لکاینه د یک لازم نه چند منیت که است برای تو فول هرنگ قصه که تو بخای لکای کنی شعر شاعری نه برای تو که است دیگه د عنوان ازارا ارچ قصه که تو بخایشی و مندید نمشه تو گفته بور و برای تو جور کدام بور بس که است برای تو که است ایسه لکاینه مثلا که است برای تو که است اخبارات تو بیدیشی اخبارات بدیاله که مثلا که است گوگل که است خود که مثلا که است ای آی چیز بخوان گوگل چیز در نام استودیو گو چیز که است داره که تو مثلا که است یک چندانه خبریار که است شربی دی یا مثلا که است چیز بدی برایش که است برایش تو که است در یک لحظه پادکست که است در استایل گفتگو والا که است یک آواز زن مرد والا کنورسیشن والا استایل که است برایش گفتگو نه مطلب تو هر چیزی که شربی دی مثلا که است دیگه خلاصه یک کوتر دور است که تو بگیار ما برای ما که است اپ جور کنو برای که است اپ جور نه وبسایت جور نه خلاصه تو که است هر چیز که تو بگی برای تو که است جور منه پس د دیگه زبان که است ما شما بگم که نه صرف از لحاظ اسکیل یعنی مثلا که است چقدر کلان مقدار معلومات که است دگیر از است د لحاظ سپید که است و از لحاظ ریشنل شی مثلا که است تعقل کی مثلا که است مونه از لحاظ که است نسبت د انسان که است زور پس مثلا نال مثلا اگر تو بخوای یک وبسایت جور کنی تو شرکت است بیدی برای تو که است تو بگیار ما که است تو مرا انواع و اقسام دیزاین که است برایش بدی نه تو که است برای تو یک هر چی قصد بگی مثلا که است برای دیزاینش رو بدرنه پس تو از منیزو که است یک دنه شرکت است تو انتخاب میکنی نه فرض مثال تو بگی خب ما میخوام انتر پیج باشه انتر پیج برای تو بدرنه تو شاید خوش تو نه بگی دیگه چیز جور کن دیگه چیز جور به هر حال و شما ایرم که است تو کردن که علی ریسنتلی از رگوی کرده
میوزیک کست جور نکی، گانی آزرگی کست در آورش کست میخانه، ویدیوش هم کست در برش است. دیگه مقصد دیگه باز ما چیز است، مقصد دیگه باز ما است که یک چیزی که مثلا کست یک زمان کست ما گفتنه که مثلا کست مغز انسان، یعنی مثلا کست بیل مایر کست دهی ترجمان کست بگو مثلا او زمان که مثلا کست شروع ماشین جور شده که امات نه فرم سال که مو انقلاب صنعتی که ممکن وقت که انقلاب صنعتی امات از انقلاب صنعتی پیش انسان کست تمام کار د زور جان خم کرد نه امزو خاطر غلامی کست منی انسانا کست غلام بود دیگه چرا که تو کلان زمینار که میخواستی آباد کنی یا فرم سال میخواستی یک چیز را ماینینگ کنی یا چیزا کنی تو زرد انسان داشتی دیگه یک بلوک انسان بزمزو خاطر انسانا کست غلام جور میکردن که بله زمینا کار کنن بله ماین کار کنن منی کارخانه چیزا کار کنن دیگه وضو بعد وقتی که صنعتی انقلاب که ماد وقت که ماشین که ماد وقت که مثلا گاڑی ماد و ترین ماد و ماشینای مختلف ماد به ضرورت نشد که انسان کسته سخت کارار کنه سخت کارار کسته تو ذریعه ماشین میکرده نه بز بعد اماد بله مغزی اماد نه مثلا کسته تو مغز کسته که برای مغز کسته تو استعمال کنی بزال برای مغز مثلا کسته چیز ایسی شی که مثلا تو کسته بشنی یک بلوک معلومات کسته تو د مغز کسته محفوظ کنی خوب کلان چیزار کسته تو بگیری بله کاغذ کسته سوچ کده تفکر کده تو کسته کټه چیزار کسته تو کلکولیت کنی خو نه برتم بله مغز تو چیزام کده دیگه رنگیز مور یادما که هو چیزی شی کسته یادداشت چقدر مضبوط نیست ما کسته نمبرها و نامه د قراری کسته زیاد انسان کسته موره یا فر مثال تو کلان کلکولیشن ار یک حد تو مونی فر مثال کسته زباد بس تو منده مشی بزو که کمپیوتر ما دینی چیزار کسته آسان کرد نه بنال مثلا کسته تو ضرورت نشد که د ذهن خبلال تمام چیز کسته د منی فون ته نه مثلا نمبرار کسته تو میلی ادرسار تو میلی نامار کسته تو میلی حتی که فوتوار تو میلی مثلا کسته تمام چیزار کسته این چیز را کسته مثلا کسته دیجیتال دور کسته بله سرشم پاس کټ حساب کتاب را کسته تمام زری سپریډ شیټا کسته شما مکده نه بس امزو خاطر کسته او کار یک کلان حصے کارای مغزی را کسته کمپیوتر مکد لیکن باوجود امزو انسان کسته تهنوز او چیز کی ریزنینگ که ما مگه تعقل که مکدی او تعقل کسته ایسی از مو بود که مثلا کسته مو باید کنی اور کار کسته کمپیوتر نمیتونست برشون کسته تا کیره تا که مثلا کسته هوش مصنوعی آمد انال هوش مصنوعی شد تو او تعقل رم کسته شما میگرم شما سوال که اول که لکاینین وزوال تو اول طور مگه تینکینگ لازم میگم مو چند سکند گرفتی که اینی سی زیر مو کستم تینکینگ والا سی شرکت مو مکدی و چطور مو کست تینکینگ مونی تو مورب کست توخ کدام میتونه تور نشو دادم میتونه که مثلا از کدام پروسس کست مور و چطور کست درو سوچ من پس اگر فر مثال صنعتی انقلاب ما جسمانی کار از پیش از مو گرفت کامپیوتر ما ایسه مموری و ایسه حساب کتاب از پیش از مو گرفت بزیال هوش مصنوعی ما تو تعقل آخری چیز مادت بر انسان اورم کست اگر گرفت پس برای انسان چیز منده یعنی مثلا کسی یک کلان سوال است دیگه این کلان سوال چرا اهم است شاید شما بگیناری یک تکنیکل گوست دیگه مثلا یک فلسفیانه گوست دیگه تو مور قدوزی کست چیز بورینگ نه این کست بسیار اهم است خاص طور پر برای کی اهم است برای کوابا اهم است و امیتر کست برای نوجوانان اهم است از خاطر چیز اهم است بس خاطر زی اهم است که اگر تو فر مثال هوش مصنوعی ما استعمال نمونه و بزرنگی از ما وری کسته بیلینا انسان دیگه هم کسته ما خالی تنها سلفون خو ندارم نه مثلا اگر تو داری دیگه خو زن مرد دختر بچه تمام کسته ددیس چسته بیست تمام کامپیوتر هستن پس اگر تمامی از مو کسته اکسس داره د هوش مصنوعی کسته و تمامی از مو کسته استفاده نی پس اگر هر چیز تو از هوش مصنوعی پرسان که هوش مصنوعی تور گفت و تور کسته گرفتی کاپی کردی تو پیست کردی خود تو یک ایوریج انسان کسته جور میشه تو یک معمولی انسان جور میشه چرا که تمام انسان ها کسته د لیول استم نه تو میگی خو یار ما یک ایسه لکای کردم میر ماده کی بریز لکای کرد اگر تو لکای کردی خورنگی است اور میلیونا یا بیلیونا انسان دیگه هم خمو چیز من خود تو قدرنا چیز فرق کردی اصل من انسان او چیز کی اهم است خاص طور پر برای آزره او چیز کی اهم است چرا که موضوع ازی چیزی از خود میگی او است که مثلا تو از ایوریج کده تو بالتر باشی از خاطر از تو از ایوریج کده تو بالتر باشی چرا که تو سیچویشن است سیچویشن از قد دیگه اقوام کست مختلف است دیگه اقوام کست از خود اپورتونیتی داره ماحول کست بریز نه کست سازگار است
اونا سپورت سیستم داره مو نداره دیگه. مو باید که سر دیگه زیادتر کار کنی، زیادتر مهنت کنی، از دیگه که زیادتر پیش بالتر باشی بیلا مو کسته برای خود کسته جگه جور کنی که مثلا کسته جگیز مو کسته برابر دیگه جگه باش. چرا که مو پس پشت خو پشتیبان کسته نداره. پس امروز خاطر برای کواباس خاطر زی اهم است که مثلا هوش مصنوعی که ماده تمام بچه کسته در اومه. اگر تو فرض مثال اولتای خور یاد ندادی که فرض مثال کسته اور چطور استفاده کنه که کسته از من ایوریج کسته از من میانگین از او که بالتر باشه، پس اولاد تو کسته حساب کنو که پس ممنه تمام مستقبل کسته پس ممنه. بیشک تو د گران اسکولا کسته شروع داخل کو، بیشک کسته تو قچی کلو سر کار کنو، لیکن امو والا مثال میشن امور ما خوش ندارم دیگه. امو که مثلا تو میگی بچه اگر فرض مثال امو گوینز مرتکر کسته جان ران رکس ما درو گوش میزم که اگر فرض مثال تو میانگین 5 نفر است که تو قد زیاتر وقت تیر نه، اگر بچه است تو کس زیاتر وقت خوره قد هوش مصنوعی کست تیر نه و هوش مصنوعی کی زبان چی شیرین است، هر رنگ کی نا بچه مگه مطابق دیل مزنا کست موره و بچه کست قد ازو کست انترتینینگ ولا دیگه شما خودتون خبرین دیگه. حالی که مثلا ویدیوهایش کی جور منن یا فر مثال کست فوتوار کی برو بدر منن یا هر چیز که مثلا منوز دل از بچه کست منه. پس چی کار میشه که بچهش میکسته ایوریج ما یا مثلا اگر شما کوابانین خودین ینگ نسل هستن، نوجوان نسل دخترو بچه هستن، شما اگر درباره مستقبل شما سوچ منین، اگر شما درباره مستقبل سوچ منین، اگر د دیست شما هوش مصنوعی است خود د دیست تمامی است، پس مستقبل شما او زمان تو میتونی مستقبل خورا برای خود کسته جای جگه کسته جور کنی که تو از ایوریج که بالتر باشه. پس خب چطور کسته تو میتونی از ایوریج که بال باشه؟ اینجا کسته اهم سوال است. چرا که ما گفتم نه ماشین خو مستن کسته جای جسمانی کار را گرفت و کامپیوتر کسته جای یک کلان حصه مغزی والا کار را گرفت و یا هوش مصنوعی حصه تعقل و حصه ریزنینگ رم کسته سپیشیم کسته گرفت. پس او چیز منده که مثلا کسته مو میتونه د عنوان یک عام چیز کسته کن، او چیز که منده یہ است که هوش مصنوعی که او چیز که پیدا جور منه او کسته صرف 90% یک کار است. مثلا اگر او کسته یک وبسایت جور نه، یک ایپ جور نه، یک کتاب لیکای نه، یک شاعری منه، فر مثال یک میوزیک کسته جور منه، یک فوتو کسته جور منه، فر مثال کسته یا کی اور تو رای منی او چیز که مثلا کسته ما بسیار کسته خوشه ما این سر ما میخواستم علیده بگم لیکن بل کسته ما برشم کسته بگم نال فر مثال ما او زمان که ما کسته درو ریسرچ خورم کردم درباره چیزا کسته مقدم برای ما تمام کلان ریکاورد کسته بود سایمولیشنز بود. مثلا کسته ما گفتم خب یعنی ما دیتا دارم لیکن دیتا از ما کسته محدوده، ما دیتا ارگانایز نم از منیز کسته ما پیترن کسته برو بدرم ال ما مزید ما میخوایم کسته چک کنم که فر مثال امیز دیل امزی دیتا که فر مثال کسته ما یک جنرالایزیشن کی کدوم یک ریزلت که ما برو بدر کدوم یا ایر کسته ما میتونم د عنوان یک پرنسپل کسته تو کنم، د عنوان قانون کسته تو کنم واقعا کسته ما برای زو کسته تو باید تست کنی برای مختلف دیتا سیتای دیگه کسته تست کنی. بس خو برای تو بسیار کلان سخت کار دیگه، برای خو بسیار کلان کار که تو بوری پیدا کنی سورس دیتا جمع کنی، برای یک بلوک پیسه میخواه، یک بلوک وقت میخواه، یک بلوک چیزا میخواه دیگه چیزا خود د دیست از ما اویلیبل نبود نه. پس برای زو کسته تو یک رای دیگه چیز که تو سایمولیت کنی، مثلا تو دیتا جنریت کنی و امو دیتا کسته تو بلی زو کسته تست کده بوری همو چیزی که تو جنرالایزیشن که تو کده تو تست کده بوری یک طریقه و سایمولیشن است دیگه. ای برای ما کسته یک تکنیکل مثلا کسته ریکاورد بود دیگه ما نمیتونستم یا ای آی کسته فول آسان کده. حال فر مثال کسته یا می تر مثلا ما شوق داشتم گفتم خب د آنلاین کسته که تو موری یک بلوک دیتا سیت الریدی مردما کسته جور کده منی مختلف فیلد هر فیلد که تو بوری پور دیتا است. تو فر مثال اگر تو بلی گودن سایت کسته بوری گو ویب سایت که مثلا جنرال که یکو جنرال که تو بوری او خز چند دها چند دکیدز کسته دیتا ایش است نه دیگه ال مردما که مون اونا موستلی ریسنت کسته قد تعلق شمونه نه هر کس مثلا یک 50 دن پیپر یک 100 دن پیپر من ال خطو میتونی هوش مصنوعی بدی تو از منی هزارها دنر کنه از منی دیکیت پورش برو کنه و برای تو کسته بالکل مختلف یونیک پیترنز کسته برو بدر کنه یا حتی اوتلایرز کسته برو بدر کنه اناملیز کسته برو بدر کنه.
یا حتی کس برای است میتونه هایپوتزیس جنریت کنه خود بگه اینی تایپ سوال میتونه کنی یعنی در تو میتد منیش جور کنی یعنی دیتا برای تو کس پیدا نه برای تو ارگنایز نه برای تو پترن چه برو بدر بس و کار است تو چیز من تو مقصد گبز ما چیست که 90% کارای تو کس منی چند منت یا منی چند گنته کس منی چند روز کس میتونه کنه پس خو این چیزی که تو میتونی خود تمامی میتونه پس او چیزی که ممنه او کست 10% چسته او ما یک آزرگی مثال کست بسیار کست خوش ما که مثلا کست مگه گور پست کد دومش که رسید مندش دیله کد چرا خاطر ازی که هر کار که تو منی مطلب تا 90% چر کست تو انرژی داره تو مومنتوم داره تو چیزا داره از بعد تو یا منده مشی یا اوت اف رن افت ایدیا مشی خلاصه کستم کار که داخلش که میرسنه و بسیار سخت میشه بسیار کست سخت میشه این می کار کست ای آی ام کست تا 90% چرمونه نم 10% شرکت اون نمیتونه از واسه زو کست برو بتر میشه اینی 10% شرکت این کست جای انسان است که اون کست تو بای خب از تمام اول چیز کست منیزو چیز میشه که فرض مثال اینی 10% شرکت چر هر انسان کست خود و شخصیت دارن اینی 10% والا حصه شرکت تو کنی اینی 10% والا حصه زیر کست تو کست اگر تو کنی یعنی مثلا تو پورا 100% کار تو اون منی او کست است تو میشه او کست مختص است تو میشه خب اینی کست در منی چیز میگم پارتنرشیپ منی انسان کست و هوش مصنوعی یعنی تعقل دو مغز کست یک جای میشه 90% مثلا اگر تو فرض مثال مغز استی خب اگر تو قد هوش مصنوعی کست تو همکاری منی حساب کنو که تو مغزی از خود کست تو چیکار کده تو 10 برابر کلان کده مثلا کست اگر تو قد زو عقن یک صحیح پارتنرشیپ کنی تو حساب کنو که تو 10 برابر از خود کست عقل منتر شده هوشیارتر کست تو شده ای بسیار کټه گاب است مثلا برای کوابام به کټه گاب برای استادام کست گاب برای اولاتای ریزم کست گاب است ما اگر گاب خراسنده تنیسته باشم خب بل پس شاید در ذهن شما با خوب قصه گبستو کس دلچسب ما کس خوش استم که ما از این انسانی که ما هستم از ما از خود کده 10 برابر کست هوشیارتر شدم اسمارتر کست ماجور شدم عقلمندتر کست ماجور شدم چرا که 90% کار کست هوش مصنوعی نه دیگه اگر ما قضا کست پارتنرشیپ کنم ما صرف 10% زیر کنم لیکن امی 10% زیر ما چطور کنم اصل سوال این می و اصل مقصد امزو ویدیوم کست این جسته که امی 10% کست تو چطور منی برای ازی کست مو کست باید واپس تاریخ انسانی کست مو تو کنی دیگه یک کلان حصه تاریخ انسانی کستنه اقل منترین انسان ها کسته اونا وشروش کسته طرف چیز بود اونا کسته دمنی او چیزی که ما هیومانیتیز کسته مودی یعنی یک کلان حصهش کسته انسان ها کارش برای فلسفه بود برای تاریخ بود کسته برای سوشیالوجی کسته درباره ادیان و مذاهب و درباره اینجا کسته عقلمند آدم کستم که یک ریزه حصه انسان کسته اونا طرف نومریکس کستم این تمام از این فیلدا کسته اینا تمام تو قد الفاظ کار داره زیادتر از نه کسته تو قد الفاظ کار داره این فیلدایی که ما در شمار کسته گفت یک 10% کسته کسته نومریک کسته این الفا مثال کسته اور هارد ساینسز کسته مو میگه مثل کسته تو کیمستری است فیزیکس است میت است بیولوژی است دیگه فرم سال کامپیوتر ساینس نو کسته جدید است این پیشنه 200 سال است که انسان کسته در زور تکنولوژی کسته این چیز کسته شیفت شده این چیزا کسته بدلی میشه و چطور کسته بدلی میشه که تکنولوژی کسته انسان رای ترمونه که او ساینس کسته بیگر از دیل از کسته نو تکنولوژی نو کسته جدید بدر کنه شما خود چه خبر چای که تو جاز داره چای که تو کشتی داره چای که اینترنت داره چای که می کامرا که ما در وقت مگاب میزنم سل فون داره خلاصه تمام از چیزا کسته از دیلی فیزیکس و یا نو دوایا کسته شما میگرن انواع و اقسامی چیزا کسته میگرن چیزایی که مو کسته استعمال نه دیگه تمام شکسته یا از دیل کیمستری و بیولوژی و فیزیکس و یعنی چیزا کسته کامپیوتر ساینس از دیل از ناکسته برو بدرشتنه شما خودم چم خبر هستن بازم دو خاطر بهترین دماغ انسان کسته طرف نومریکس کسته مرا لیکن چیکارش دیگه که هوش مصنوعی که آماده امور که ما میاله گفتم نه صرف مموری را کسته اسپیش انسان تعقل رم کسته ریزنینگ رم کسته و کاری که مطلب سخت بود نومریک بود او رم کسته اسپیش انسان کسته گرفتن هوش مصنوعی کسته پس دیگه نال کسته چیز ممنه اینال کسته انسان
که در اوقات هوش مصنوعی است. هوش مصنوعی که است قد نیچرال لنگویج است و گپ میزنه، قد زبانی از خود است که است گپ میزنه، قد تو د فارسی گپ میزنه، قد تو د اردو گپ میزنه، قد تو د انگلیسی که است گپ میزنه و لیکن امو ریزلتار که است برو بدرن امو قرار که مثلا که است یک ساینسدان مونه، فر مثال که است یک متمتیشین که است مونه، یک چیزا که است مونه. پس انسان که است تو چیز ذره دی چیز داره، انسان که است ذره دی امو دوباره آماده که مثلا امو گازمان که بهترین مغزا که است مرافت نه د خدمت هیومانیتیز که است مرافت. یعنی تو باید نو جدید که تو موری تو که است باید توجه است نه صرف طرف ساینسیز باشه، چرا که تو باید بفهمی هم نه، مثلا چرا که خاطر زو بفهمی که فرض مثال اگر هوش مصنوعی تو را گو غلط مشوره میده، تو باید خوب بفهمی که می که است مرد رو غلط چیزم. پس تو لازمی است که مثلا که است تو بنیادی ساینسار که است تو باید بخوانی برای زو که است. لیکن علاوه از او که است تو باید او چیزایی که ضرورت که است که مادره او است که با پسی مو ضرورت داره که برای بچه مو اسکیلز که منه هیومانیتیز دکاره او را که است تو دوباره ضرورت داره. یعنی تو دوباره ضرورت داره که بچه که است یاد بدی که فلسفیانه والا سوالا که است کنه نه مو اون چیزی که مو در چیز مو گیرو که مو میگه فرست پرینسپلز که است که فول بنیادی سوالا که است تو بیتن. چرا که چت جی پی تی رو تو قچ پرامپت که تو منی تو قچ که گفتگو منی اگر تو هر چقدر خوب سوال کردی هر چقدر خوب قدر چیزا کردی و مو قصد بهتر نه ریزالت که است تو میده. و دوم چیزا که است کامیونیکیشن است. مثلا تو چطور تفکر نی، چطور تعقل نی، چطور سوال منی، چطور که است تو کامیونیکیت نی، یعنی چیزا که است بریستو که است بسیار بریستو که است اهم است. و آرتس والا که است که مثلا که است سنس استتیکس تو مثلا که است سنس زیبایی که مثلا تو بفهمی چی زیباییه چی چیز است. چرا خو بریستو دیزاین خو بریستو جور من انواع و اقسام تو هر چقدر بوگی برید انواع و اقسام دیزاین، لیکن تو از بنیزو که است کور بهترین چیزایش تو انتخاب کرده تو نار که است یک جایی که از دیل زو که است فول یک نوع چیز خو مطلب بریستو سجشن مونه تو بگیار ما مثلا که است میخوام این چیز کن برات انواع و اقسام دیزاین که است برو بدرنه. لیکن اگر تو حس زیبایی که تو داشتی تو یک فلسفه زیبایی که تو داشتی تو از دیل زو که است برو بدرنه. پس سوال کدو لیکن بنیادی سوالا کدو مثلا اون چیزی که مو فرست پرینسپلز که است مگه مثلا تو فول بنیادی ترین سوالا که است تو کنی سوال نه بله سوال نه بله سوال نه چر فلسفه بنیاد بله سوال کدو سوال نه جواب که د زمانی زو که است تو باز یک سوال دیگه همونی باز از دل سوال بدن باز از دل سوال بدن تا یک حدی که تو را تا آخری حد میرسانی که دیگه تو مگر مازی که دیگه سوال نمیتونم اونو که است بریست که است فرست پرینسپلز است دیگه مسو خاطر تور میدان منی هر چیزی که تاول است که تور میدانی تو د بنیادی جزوی که ازو که است جور شده بنیادی بلنگ بلاش که میرسانی اونور که است مطلب که است فرست پرینسپل میگه یعنی طریقه سوال کدو تر سوال کدو که مطلب تو بهترین مسائل میده کنی د بنیادی چیزای که است بس از بعد دور بگی خو اینال که است تور چیزا کنه چرا که اگر فر مثال تو هوش مصنوعی رو گو سوال کردی و امو سوال که است که جواب برو بدرکد اگر تو تعقل تو کمزور بود اگر تو چیزا بود تو یار یه خب بهترین جواب دیگه و اگر تو گرفتی پست کردی یا اور تو گرفت خدمت ما شیر کردی تو اون اوریج لیکن اگر تو گفتی نه ما که است ایر باید میده کنم مزید بعض از بردی سوال که بعض تو خود تو سوچ کردی دل سوال برو بدرکدی بعض از دل از گو چیز برو بدر کد بعض تو از دل سوال برو بدر کدی بعض از سوال کدی مطلب تو هوش مصنوعی فول شبقانی دیگه پرسان دی که وقص پرسان تا که ایده برایست تو فول کلیر میشه فول برایست که است واضح میشه. وقتی که تو د این چیزی که رسیدی تو ازو کده از اکثر انسانا کده تو مطلب که است بالتر بهتر موری خب و چرا که تو از بس که کلو سوال کده چلو چیزا کده امو شخصیت از توم کست منیز سوالا برو بدر میشه او اوتپوت از بدر میشه منیز کست شخصیت از توم کست شامل میشه یا و آخری پروداکشن که تو داد تو میگه نه اینال مایر کست باید ریفاین کنم تو مزید کست بریزو که تو بعد زمانی تو شخصیت از خود تو منیز کست مینداختی او کست روباتیک کست معلوم نمیشه بریزو. و دوم کست کامیونیکیشن نه می که مثلا اگر تو صحیح قدر کامیونیکیت کردی بس تو جوابای استم کست صحیح از دل زو کست اون مو چیزا کست برو بدر میشه. و حس زیبایی که ما دوباره گفتم خب در نظر از ما که امی قض کافی باشد دیگه کست مزید وقت شمور کست نمیگرم دوباره کست یک سماری کست برای چیزا کست بگم بشک هوش مصنوعی آماده بشک کست برای مو چیزا کست که اپارچونیتی برای مردمای آماده
لیکن ما باید یاد بگیری که تو کست چطور استفاده کنی. اگر تو مستر کست مثلی دیگه عام مردم ها کست استفاده کنی و هر چیز که او گفت دور کست بگیری، تو کست مثلی میلیونا یا بیلیونا انسان دیگه ور کست موشی. و برای آذره یک دینوان یک آذره اگر تو از یک قوم آذره است که یگو حکومت پس پشتیبان تو نداره، یگو سخت پشتیبان کست تو نداره، تو افورد نمیتونی که تو ایوریج باشی، تو سر دیگه باید پیشتر بالتر کست بوری دیگه. برای زو کست تو باید یاد بگیری. در نظر از ما کست مهم علاوه ازی که تو ساینسیز میخوانی، تو باید کست اولتای ریزه را اما اکوابیشی هم خود اولتام کست اوش خود باید طرف هیومانیتیزم کست باید کست مدرف از بگیری. خب دوستا لازمی نیست شما قد از ما اگری کنین. ما میخوایم اپینین شما رو کست درباره این موضوع بشنوم. شما اگر در ذهن شما اگر گو بهتر اپینین یا قد از اختلاف دارین یا در ذهن شما گو سوال است مایه یا گو تجویز کست دارین دز ما کست برسنین، ما خوشحال میشم. اگر روز تیم تو اون روز شم خوش، اگر شام تیم تو اون شام شم خوش. جان تشکر.